تیتر اول امشب: فروش نفت ایران بسیار بیشتر از آمار رسمی است. جزئیاتی تازه از ترفندهای عجیب ایران برای دور زدن تحریم ها. هشتگ اعدام نکنید ترند اول توییتر فارسی. اعتراضها به موج جدید اعدام ها در ایران. و تنش بی سابقه بین چین و غرب. بریتانیا هواوی را از صنایع مخابراتیش اخراج می‌کند. آمریکا فعالیت‌های چین را در دریای جنوبی چین غیرقانونی خواند. به تیتر اول خوش آمدید. سلام به شما. نفتی که ایران صادر می‌کند بسیار بیشتر از آمار رسمی است. تانکر ترکرز، سایت ردیابی نفتکش‌ها، اطلاعاتی منتشر کرده که ابر نفتکش‌هایی را با محموله‌های حدود 2 میلیون بشکه نفت ایران در آب‌های آزاد نشان می‌دهد. این تصورات قبلی درباره اینکه در فروش نفت ایران ناتوان شده را زیر سوال می‌برد. در طول نیم ساعت آینده تیمی از خبرنگاران و کارشناسان ما را همراهی خواهند کرد. اما اول ببینیم ماجرای این اطلاعات جدید که سایت تانکر ترکرز درباره نفتکش‌های ایرانی منتشر کرده از چه قراره. همونطور که در این تصویر ماهواره‌ای می‌بینید به نظر میاد که نفتکش‌ها در ابتدای مسیر به نفتکشی دیگر می‌چسبند و فرستنده‌های موقعیتیابشون رو خاموش می‌کنند. اینطوری خودشون رو در سایه نفتکش‌های بزرگتر قایم و مخفیانه مسیر رو طی می‌کنند. به این ترتیب ردیابی نفتکش‌ها دشوارتر میشه و اینها میتونن نفت ایران رو به آسیا منتقل کنن. سایمون واتکینز، نویسنده و خبرنگار اقتصادی از لندن با ماست. آقای واتکینز، به نظر میاد با این اطلاعات جدید این تصور قبلی که فروش نفت ایران به صفر نزدیک شده تقریبا منتفیه. بله، درسته. آمریکا در ابتدا گفته بود که قراره نفت ایران رو به صفر برسونه با قرار دادن تحریم ها در ماه می 2018 و به نظر رسید که از 1 میلیون و 2 میلیون کاهش پیدا کرده بود. اما در واقع ایران در حال حاضر حدود 2.2 میلیون بشکه در روز تولید میکنه و حداقل نیم میلیون بشکه رو به جای مختلف صادر میکنه، ولی در اصل به چین و همینطور به کشورهای شرق اروپا از طریق ترکیه داره میفرسته. ولی با توجه به اینکه به هر حال آمریکایی‌ها شکی ندارم که با ماهواره‌های جاسوسی رصد میکنن مسیرهای دریایی رو، خاموش کردن ترانسپوندر کشتی‌ها چه کمکی به ایران و طرفای تجاریش میکنه؟ چه کسی رو میخوان گول بزنن؟ دو دلیل داره. اول اینکه بسیار مشکله که رد همه این نفتکش‌ها و همه متدهایی که روش‌هایی که ایران به کار میبره همه اینها رو بخوان دنبال بکنن. نه فقط برای نفتکش‌های خیلی بزرگ بلکه برای نفتکش‌های کوچیکشون هم و همینطور کامیون هایی که با تغییر برند این کار رو میکنن و نمیتونه این رو به طور کامل امریکا متوقف بکنه. اما باید داده های زیادی رو باید امریکا بررسی کنه برای این کار. اما به غیر از خاموش کردن سیستم رادیویی کشتی ها و رفتن و جابجا کردن نفت یا در سایه قرار دادن حرکتشون، کار دیگه ای انجام میدن. و در طرف امریکا باید جلوی چین رو بگیره و این امکان رو نداره که این کار رو انجام بده. نمیتونه، موقعیت رو نداره. چین نمیتونه در حال حاضر چین به طور وضوح نمیخواد جلوی آمریکا وایسه در حال و به رخ آمریکا بکشه توانش رو. ولی این نکته جالبی رو اشاره کردید، برای اینکه برای من سوال هست. یه موقع هست می‌بینید یه شرکتی مثل توتال فرانسه است و این شرکت با آمریکا هم تجارت‌هایی داره و اگر آمریکا تحریمش بکنه نگران میشه. یک موقع است یه بانکی مثل HSBC طبیعتاً حضور بین‌المللی داره، نگران میشه. اما اگر دولت چین بخواد جلوی آمریکا بیسته و نفت ایران رو بخره، واقعاً ایالات متحده چه اهرمی داره؟ هیچی به طور کلا. آمریکایی ها میتونن جلوی هواوی رو بگیرن و کارهای دیگه، ولی در اصل چین یک
شبکه وسیعی داره، یک کشور عظیمیه و در خزانه‌داری آمریکا هم اوراق قرضه زیادی داره، نمیتونه جلوش رو بگیره. در حال حاضر چین از طریق نمیتونه جلوی ادعاهایی که داره و در صحنه آسیا داره اقداماتی که میکنه، دارن هر دو سعی میکنن خیلی محتاطانه رفتار بکنن و این کاریه که آمریکایی ها با چینی ها میکنن. مثلا در مورد چین دارن این کار، در تبت این کارو میکنن و آمریکایی ها واقعا نمیتونن کاری بکنن و همینطور چین به کارش داره ادامه میده و اگر بخوان تصمیم بگیرن وارد بکنن از ایران، به این کار ادامه خواهند داد. و خیلی کوتاه در آخر میخوام این ازتون بپرسم، ولی از منظر ایران، گزینه‌های ایران طبیعتاً با این ساختار محدود خواهد بود دیگه. تعداد کشورهایی که حاضرن ریسک بکنن تحریم‌های آمریکا رو و نفت ایران رو بخرن احتمالاً از انگشتان دست کمتره. بله. به طور کلی وضعیت اقتصاد ایران خیلی خرابه و تولید ناخالص داخلی ایران 22% و تورم 67% و کاهش ارزش پول ملی ایران و 80% کمبود بودجه داره در حال حاضر و تراز تجاری منفی بسیار بالایی داره. بنابراین تنها راهی که میتونه از این وضعیت بیاد بیرون اینه که این توافق 25 ساله رو با همکاری با چین ببنده و تنها کاریه که میتونن بکنن 400 میلیارد دلار بگیرن و بتونن وضعیت اقتصادشون رو بهبود ببخشن و پیش برن و در و آمریکا رو در وضعیتی قرار میده که تنها راهی که آمریکا ایران رو در این وضعیتی قرار داده که تنها راه نجاتش فقط چینه. ممنونم از شما سایمون واتکینز، نویسنده و خبرنگار اقتصادی از لندن با ما. حرف از دور زدن تحریم‌ها و فروش نفت ایران شد. یکی از متحدان ایران که شرایط مشابهی هم دارد ونزوئلاست. رابطه ایران و ونزوئلا از کی و کجا شروع شده و نفت و آمریکا کجای این دوستی 100 و چند ساله به هم میرسند؟ امشب گاه شمار این رابطه رو از حاجی واشنگتن تا رب گوجه فرنگی اتکا زیر ذره بین میبریم. شکی ندارم که این عکس رو یادتونه. برای خودش نمادی شد از رابطه ایران و ونزوئلا. احمدی نژاد در حال دلجویی از مادر هوگو چاوز. آخرم معلوم نشد که واقعی یا نه. بگذریم. درسته که ایران و ونزوئلا بعد از انقلاب به هم نزدیک شدن، اما رابطه این دو کشور رابطه امروز و دیروز نیست. شاه ما کرده میل شاهانه که سفیری به طرف آمریکا برود چون صبا فره‌افزا، که ببندد به صفا عقد مودت، بگشاید ز وفا باب تجارت، رسم گردد سفر و سیر و سیاحت، به دبستان اعیان بین دو دولت. بعد از حاجی واشنگتن که چند ثانیه از فیلمش رو دیدیم، اسحاق خان مفخم الدوله وزیر مختار و نماینده ایران در آمریکا شد و به آمریکای لاتین هم رفت و با چند کشور اونجا عهدنامه مودت امضا کرد. اما شاید بشه شروع جدی رابطه ایران و ونزوئلا رو تا سال 1328 به عقب کشید، یعنی 4 سال قبل از کودتای 28 مرداد. در واقع نفته که این دو کشور رو به هم پیوند میده. ونزوئلا پا پیش میذاره و به ایران، عربستان، کویت و عراق پیشنهاد همکاری میده. نتیجه ملاقات‌ها تشکیل اوپک در سال 1339. سال 1357 و انقلاب ایران مصادف با بحران اقتصادی در ونزوئلا، بحران و گاهی ناآرامی هایی که تا سال 1378 ادامه پیدا میکنه و در نهایت منجر میشه به صعود یک فرمانده نظامی به نام هوگو چاوز. همکاری های ایران و ونزوئلا در دوره خاتمی و چاوز پررنگتر میشه. ایران کماکان با آمریکا سرشاخه و قضیه هسته‌ای بالا گرفته و چاوز هم رهبری ضد سرمایه‌داریه که با دیدگاه‌های اقتصادی آمریکا مسئله داره. ساخت کارخانه تراکتورسازی، سیمان، ماشین سازی، پروژه‌های مسکن همه در زمان خاتمی بود.
چاوز به خاتمی نشان اردن دل لیبرتادو میده و از برنامه هسته ایران هم دفاع میکنه. این موضوع بررسی انرژی اتمی تلاشی است برای استقلال، علم و تکنولوژی. ما از آنها می‌خواهیم به مردم و دولت ایران، به مردم جهان و حق حاکمیت آنها احترام بگذارند. سال 84 و احمدی نژاد. چاوز اما همچنان در قدرت. احمدی نژاد 7 بار به ونزوئلا و چاوز 9 بار به ایران میره. رویکرد ضد آمریکایی هر دو رو بیشتر از پیش به هم نزدیک میکنه. هرچند ایران با آمریکا رابطه ای نداره، اما درست همون ماهی که احمدی نژاد سر کار میاد، صادرات ونزوئلا به آمریکا نزدیک به 751 میلیون دلار و وارداتش از آمریکا نزدیک به 3 میلیارد دلار. چند طرح اقتصادی رو احمدی نژاد در ونزوئلا کلید میزنه، مثل کارخانه خودروسازی. ونزوئلا هم در صنعت بانکداری ایران سرمایه گذاری میکنه و پرواز تهران کاراکاس هم راه میفته. در سال 92 ایران 120 میلیون دلار به ونزوئلا صادرات داشت، یعنی سال آخر ریاست جمهوری احمدی نژاد. من میخوام یکی از بمب‌های اتم رو اینجا نشون بدم به شما. به قول برادرم آقای چاوز، اونها از اینکه اینو ما ساختیم ناراحتن. اونا نمیخوان که ملت‌هایی مثل ونزوئلا و ایران اینو بسازن و در اختیار داشته باشن. روحانی سال 92 رئیس جمهوری ایران میشه. هوگو چاوز 1 سال پیش از اون فوت شده و مادورو از 25 فروردین 92 همتای حسن روحانیه. دروازه‌های اروپا بعد از برجام دوباره باز میشه و حجم تجارت با ونزوئلا تقریباً 100 میلیون پایین میاد و به 20 میلیون دلار میرسه. اما در روی پاشنه برجام نچرخید. ترامپ سال 95 رئیس جمهوری آمریکا شد و اردیبهشت 97 هم زد زیر برجام. این آقای گوایدو خودش رو رئیس جمهوری موقت ونزوئلا معرفی کرده و ترامپ اولین دولتی بود که اونو به رسمیت شناخت و روابط دیپلماتیکش رو با دولت مادورو قطع کرد. فقط سال 2019 ارزش معاملات بین دو کشور 3.2 میلیارد دلار بود. عدم مدیریت منابع طبیعی فراوان ونزوئلا به دست مادورو کار را به جایی رسانده که یکی از بزرگترین مخازن نفتی جهان حالا از ایران بنزین وارد می‌کند. قضیه نفتکش‌های حامل سوخت ایران به ونزوئلا رابطه این دو کشور رو دوباره به تیتر اول خبرها آورده و حالا وال استریت ژورنال هم خبر داده که شرکت اتکا وابسته به صنایع دفاع جمهوری اسلامی یه فروشگاه مواد غذایی در کاراکاس راه انداخته و از سس گوجه فرنگی دلنوش تا روغن آفتابگردون ورامین که همشون زیر مجموعه اتکا هستن در اون وجود داره. هرچند ونزوئلا و ایران از خیلی جهات با هم متفاوتن، اما فعلا نفت و تحریم‌های آمریکا دوباره این دو رو به هم نزدیک کرده. هشتگ اعدام نکنید توییتر فارسی را قبضه کرده. دلیلش اینه که در ایران 2 زندانی سیاسی کرد، دیاکو رسولزاده و صابر شیخ عبدالله بامداد امروز در زندان مرکزی ارومیه اعدام شدند. سخنگوی قوه قضاییه اعلام کرده تایید حکم اعدام امیرحسین مرادی، سعید تمجیدی و محمد رجبی 3 نفر از معترضان آبان 98 در دیوان عالی تایید شده و زمان اعدام به تصمیم اجرای احکام بستگی دارد. همکارم امید حبیبی اینجا با ماست با جزئیات بیشتر. امید، توییتر فارسی در واقع داره میتره که با این هشتگ چه ها میگن مردم؟ خب همین الان در واقع همین الان که من چک کردم رسیده به بیش از 300,000 توییت که از این هشتگ استفاده کردن. امروز صبح بامداد امروز صبح دیاکو رسولزاده و صابر شیخ عبدالله اعدام شدند بدون اینکه ما در روزهای اخیر خبری از اعدامشون شنیده باشیم. فقط شب گذشته خبری منتشر شد از حاکی از اینکه به در واقع سلول انفرادی منتقل شدند. به هر حال عفو بین‌الملل قبلا خواستار این شده بود که اعدام اینها متوقف بشه. داستان این اعدام برمیگرده به سال 1389 وقتی که در سالروز جنگ ایران و
عراق بمبی در مهاباد منفجر شد و مقامات امنیتی و اطلاعاتی اون را در واقع منتسب کردند به مخالفان حکومت و بعد از اون در واقع مدتی بعد از اون 3 نفر دستگیر شدند که دیاکو رسولزاده و صابر شیخ عبدالله در واقع 2 نفر از اونها بودند و در طی این سالها علیرغم اعترافات اولیه ولی بارها و بارها این 2 نفر در واقع گفتند که اعترافاتی که انجام دادن در مراحل اولیه بازجویی زیر شکنجه بوده و تمام در واقع اتهامات را نفی کردند. حتی اتهام ارتباط با کومله، سازمان کومله خودش در واقع تکذیب کرد که اینا عضو ما بودن. بنابراین هیچ مستند قانونی به غیر از همون اعترافات اولیه وجود نداشت. اینجا باید ذکر بکنم که در سال 1393 پرس تیوی اعترافات اولیه اونها در همون روزهای اولیه رو پخش کرد که با انزجار عمومی هم روبرو شد. به عفو بین الملل اشاره کردی. همین الان اتفاقا در توییتر دیدم که اونها هم توییت کردن و از آیت الله خامنه‌ای خواستن که اعدام‌ها رو متوقف بکنه. خیلی اگر کوتاه بگی میدونم که اینها تنها کسانی نیستن که اعدام خواهند شد، کسان دیگری هم در لیست هستن. بله، به غیر از این 3 نفر یعنی مرادی تمجیدی و رجبی که احکام اعدامشون امروز گفته شد که تایید شده، 8 نفر در اصفهان در اعتراضات آبان ماه در اصفهان شرکت داشتن، به اعدام در واقع محکوم شدن در اصفهان و شاهینشهر و محمد کشوری هم در خرم‌آباد به محکوم شد. ممنونم از امید حبیبی نیا، همکارم اینجا در استودیو با ما. امروز 5مین سال روز توافق هسته‌ای ایران و 6 قدرت جهانی موسوم به برجام است. بعضی طرف‌های این توافق خواستار بازگشت امضا کنندگان به تعهداتشان شدند. جوزپ بورل مسئول سیاست خارجی اتحادیه اروپا گفته برجام تنها تضمین لازم در برنامه هسته‌ای ایران است. احمد صمدی خبرنگار ما از برلین با ماست. احمد، دیگه مسئول سیاست خارجی اتحادیه اروپا چه گفته؟ جوزپ بورل امروز در بیانیه‌ای که صادر کرد علاوه بر این که گفته که این تضمین‌ها رو ایجاد میکنه، تاکید داشته که برجام در واقع عاملی بوده که آژانس بین‌المللی انرژی اتمی راستی آزمایی کنه در خصوص برنامه ایران و اون رو تحت نظارت بگیره. همچنین در این بیانیه از این که آمریکا هم از برجام خارج شده تأسف کرده و گفته که بعد از اینکه از برجام خارج شده در سال 2018 در هیچ جلسه‌ای حضور نداشته و گفته که با این حال به عنوان هماهنگ کننده برجام تلاش خواهد کرد که با طرف‌های باقی مانده در برجام اون رو حفظ بکنه. اما این تنها کسی نبود که امروز بیانیه صادر کرد. چین و روسیه هم امروز بیانیه دادن در این خصوص. خب چین بیانیه داد و در اون از جامعه جهانی خواستش که به آمریکا فشار بیارن که در واقع برجام رو حفظ بکنن و از برجام خارج برگرده به برجام. اما روسیه یک بیانیه داد که بسیار مفصل‌تر بود. در بخشایش خب بسیار حمایت کرده بود از برجام، اما در بخشایش هم حملات تندی رو به آمریکا کرده بود و در واقع گفته بود که سیاستی که آمریکا برای فشار به برجام آورده بسیار کوتاه‌بینانه هستش و اشتباه و بی‌اعتبار کننده است برای آمریکا. اتریش هم امروز بیانیه‌ای داد و اون هم اعلام کرده بود که حمایت کرده بود به عنوان میزبان برجام گفتگوهای برجام و گفته بود که با ایران در این خصوص صحبت کرده، به ویژه در خصوص سیاست‌های منطقه‌ای ایران و تنش‌های لفظی که با اسرائیل داره. ممنونم از تو احمد صمدی خبرنگار ما در برلین آلمان. اینجا در بریتانیا دولت همکاریش را با شرکت چینی هواوی که خیلی ها به اشتباه میگن هواوی در پروژه شبکه‌های نسل 5 تلفن‌های همراه یا 5G تا 5 ماه دیگر متوقف می‌کند. به گفته الیور دودن وزیر فرهنگ و ارتباطات بریتانیا، خرید ابزار تکنولوژی نسل 5 از شرکت هواوی از سال 2021 ممنوع خواهد شد. انتظار می‌رود چین پاسخی سنگین به این کار بدهد. روابط چین و بریتانیا پیش از این هم سر قانون امنیتی در هنگ کنگ تیره شده بود. همکارم بهاره خدابنده جلوی دفتر نخست وزیر بریتانیا ساختمان شماره 10 با ماست. بهاره، چه شده که دولت بریتانیا همچین تصمیمی گرفته؟ می‌دونیم که هواوی سرمایه‌گذاری بسیار گسترده‌ای در زیرساخت‌های ارتباطی بریتانیا داره. خب این فردا امروز آقای دودن صحبت‌های خودش رو اصلا با این شروع کرد که تحریم‌های آمریکا که 2 ماه پیش روی شرکت هواوی گذاشته در واقع باعث شده که بریتانیا نظرش رو در مورد شرکت هواوی عوض بکنه، به این منوال که مطمئن نیست که سیستم 5G که از شرکت هواوی داخل این کشور نصب بشه یا سرویسی که از شرکت هواوی به اینجا داده بشه مطمئن نیستن که امنیت لازم رو داشته باشه و به همین علت هم میگم که بریتانیا نظرش رو عوض کرد
کرده، به خاطر اینکه تنها همین ژانویه گذشته 6 ماه پیش بود که بریتانیا بعد از جنجال‌های فراوان تصمیم گرفت که آغاز سرویس 5G یعنی پروژه راه‌اندازی سرویس 5G در این کشور رو اجازه بده که هواوی با محدودیت‌های فراوانی البته درش نقش داشته باشه. اما حالا اینطور به نظر میاد که بعد از هم تحریم‌های آمریکا و هم تنش‌هایی که بین دو کشور در این چند وقته بوده این نظر عوض شده. بخشی از اینکه این تصمیم چجوری قرار اجرا بشه رو خودت گفتی. تا آخر سال 2020 اوایل سال 2021 در واقع دیگه شرکت‌های خدمات تلفن همراه در بریتانیا اجازه ندارن از هواوی خرید بکنن، خرید برای خدمات سرویس 5G اجازه ندارن که بکنن، ولی بعد از اون هم چیزهایی که در این برهه 6 ماه خریداری کردن تا 7 سال فرصت دارن تا سال 2027 که اونها رو از سیستمشون حذف بکنن. ممنونم از تو بهاره خدابنده، خبرنگار ما از روبروی ساختمان شماره 10 محل اقامت نخست وزیر بریتانیا. منازعه بین آمریکا و چین هم بالا گرفته. واشنگتن استفاده چین از جزایر مصنوعی در دریای جنوبی چین را غیرقانونی خوانده. وزیر خارجه آمریکا مایک پومپئو استفاده چین از این جزایر را تلاشی برای گسترش امپراتوری دریایی و سیاستی قلدرانه از سوی چین خوانده. پکن اما میگوید این منطقه بخشی از قلمروی چین است. بیانیه آمریکا تاریخ و واقعیات عینی مسائل دریای جنوبی چین رو انکار میکنه و ناقض تعهد دولت آمریکا نسبت به حق حاکمیت دریای جنوبی چین و تعریف کننده و ناقض قوانین بین المللیه. این بیانیه به عمد مشاجره مربوط به ادعاهای حاکمیت دریایی رو تحریک میکنه، صلح و ثبات منطقه‌ای رو از بین میبره و اقدامی غیر مسئولانه است. نیوشا سارمی خبرنگار ما از واشنگتن دی سی با ماست. نیوشا، به نظر میاد این پینگ پونگ سیاسی و اقتصادی بین چین و آمریکا تمامی نداره. بله فردا تنش‌ها بین پکن و واشنگتن به طرز فزاینده‌ای بالا گرفته. روز گذشته دولت آمریکا رسما ادعای چین مبنی بر مالکیت بر دریای جنوبی چین رو رد کرد و گفت این یک ادعای قلدرمآبانه است و چین این قوانین بین‌المللی رو به نفع خودش تعبیر میکنه و در حقیقت در کنار دیگر کشورهای آسیای شرقی قرار گرفت که بر سر این موضوع با چین اختلاف دارن. میشه گفت الان آمریکا دقیقاً کنار هر کشوری میسته که مقابل چینه و اختلاف نظر داره با چین. حتی این احتمال که آمریکا تحریم‌هایی در نظر بگیره برای این ادعای مالکیت برای چین رد نشده از سوی دیپلمات‌های آمریکایی و همچنین حضور نظامی که هر دو طرف در این آب‌ها دارن. آمریکا گشت‌زنی‌های دریاییش رو بیشتر کرده، چین ناوگان نظامی اونجا داره. احتمال بالا رفتن تنش‌ها بر سر این موضوع رو همچنان افزایش میده و اما از نظر تجاری این رقابت دیرینه باز هم الان توش تنش‌ها شدت بیشتری گرفته با توجه به اینکه وزارت بازرگانی چین هشدار داده نسبت به هشداری که دولت آمریکا به غول‌های بزرگ سرمایه‌داری خودش، میشه گفت اپل، والمارت و آمازون، شرکت‌های بزرگی که در استان سینکیانگ، همون استانی که چین درش اردوگاه‌های اجباری برای اویغورها، مسلمانان اویغور در نظر گرفته داده. چین گفته که این هشداری که آمریکا به این شرکت‌ها داده باعث میشه که زنجیره تأمین محصول رو دچار مشکل کنه و باعث میشه که جهان نتونه بعد از بحران کرونا خودش رو بازیابی کنه و خودش رو بهبود ببخشه. در وال استریت بعد از اینکه امروز باز شده دچار افت شده این بازار به علت تنش‌هایی که وجود داره بین آمریکا و چین و همینطور میشه گفتش که افت کرده هم به دلیل این و هم البته به دلیل بسته شدن شرکت‌های تکنولوژی در کالیفرنیا. ممنونم از تو نیوشا سارمی در واشنگتن دی سی. عباس موسوی سخنگوی وزارت امور خارجه ایران از تغییر کاربری آیا صوفیه به مسجد استقبال کرد. آقای موسوی در گفتگو با خبرنگار آناتولی گفته است که از برپایی نماز در این عبادتگاه خرسند است. در محل فعلی آیا صوفیه در سال 360 میلادی و در زمان حکومت امپراتوری روم کلیسایی بنا شد. این کلیسا در زمان تصرف استانبول به دست عثمانیان به مسجد تبدیل شد و 85 سال پیش نخستین رئیس جمهوری ترکیه مصطفی آتاتورک این بنا را به موزه تبدیل کرد. این موزه پارسال بیش از 3,700,000 بازدید کننده داشت. هفته پیش هم دیوان عالی ترکیه رأی داد که این بنا همیشه مسجد بوده و نباید موزه می‌شده. تغییر کاربری مکان از جمله وعده‌های انتخاباتی اردوغان در سال 2019 بود. تصمیم تغییر موزه به مسجد با مخالفت‌های بسیاری از جمله پاپ فرانسیس و کلیسای ارتدوکس
روسیه همراه بوده. لیلی نیکفر با ماست از روبروی مسجد ایا صوفیه. لیلی خیلی کوتاه در مورد اعتراضا بگو. خب اعتراض ها از سمت اتحادیه اروپا بیشتر بوده، کشورهایی مثل آلمان، فرانسه، اما آقای اردوغان خیلی تنها یک جواب داره و اون اینکه این مسئله داخلی ماست. از طرفی روسیه امروز حمایت کرده از تصمیم داخلی ترکیه که آقای اردوغان میگه و گفته که توضیحی که داده به ما ترکیه در خصوص حفظ آثار تاریخی برای ما قانع کننده بود و ما میپذیریم. اما تنها واکنش های خارجی نیست، در داخل ترکیه هم واکنش هایی بوده از طرف منتقدان آقای اردوغان، با توجه به اینکه از نظر منتقدان این موزه مسجد بوده و در این بخشی از این موزه سالها نماز خونده می شده و این شاید فقط یک کار تبلیغاتی و به نوعی لجبازی خونده میشه. امروز از طرف در واقع شورای دیانت ترکیه هم به این موضوع اشاره شد که اگر ما قرار باشه که اینجا برای عبادت باز باشه، ما جلوی بازدید مردم رو نخواهیم گرفت. ممنونم از تو لیلی نیکفر، خبرنگار ما در استانبول ترکیه، و میرسیم به پایان تیتر اول امشب.